میگم یا الله مهربان، کمبغلم آفریدی، به خونه و به در آفریدیم، عذاب سگ کشیدم. شکر میگم به نام شیرینت که تاجیکم و تاجیک زبان آفریدیم. والله قسم فخرم تاجیکم، والله قسم ای خاک شوم تاجیک زبان مردم ها. و خدا بهترین انسان شخصی روی دنیا تاجیکه. همه انسان در نزد الله مهربان اگر لیک با تاجیک دیگر ایوخی خیلی نه. من برم در خاک پای هر یک پدر مادری روی دنیا و در خاک پای هر یک پدر مادری تاجیک زبانم یک دیگر تا دستگیری کنیم. والله قسم ما برادرای تاجیک در همجا والله قسم برای یک دیگر جان منامیتیم. به خدا قسم. یا الله شکرانت خدا که تاجیکم، با تاجیکستان زنده ایم. الله اکبر. دلم ماند به خدا قسم یا ربه بلیم ایش روی دیدن داره. آخی خاک که پای تاجیک شم که به خدا مهمان دوستار هسته. ای خدای شکرانت الله.